صحنه در نگاه اول جوری به نظر می رسید که انگار یه حادثه اتفاقی بوده، اما خیلی زود وقتی مامورای پلیس توی محل حادثه حاضر شدن مشخص شد موضوع به این سادگی هم نیست و رد پای یه آدم آشنا توی این ماجرا وجود داره. درود به شما همراهای خوب کانال جنایی‌گرا. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پرونده همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. عصر 5 فروردین ماه سال 1404 بود که توی یکی از محله‌های جنت آباد تهران صدای کمک خواستن یه مرد بلند شد. بلند داد میزد یکی به دادم برسه. به اورژانس زنگ بزنید. همسایه‌ها که از ماجرا بیخبر بودن و نمیدونستن چه اتفاقی افتاده به هول و ولا افتادن و سراسیمه از خونه‌هاشون زدن بیرون و از شهاب مرد 44 ساله‌ای که درخواست کمک داشت میپرسیدن چی شده و چه اتفاقی برات افتاده. شهاب که انگار خیلی ترسیده بود و مضطرب بود به همسایه‌ها گفت وقتی از بیرون برگشتم همسرمو دیدم که کنار نردبون افتاده. به نظر میاد موقع نظافت وسایل خونه این اتفاق براش افتاده. با شنیدن این حرفا بلافاصله یکی از مردای همسایه گوشیشو درآورد و به اورژانس زنگ زد. چند تا از زنای همسایه هم با اجازه از شهاب وارد خونه شدن تا وضعیت همسرش رو چک کنن. اما به محض اینکه زن خونه رو دیدن فهمیدن که دیگه برای رسوندنش به بیمارستان خیلی دیر شده و به نظر میاد فوت کرده باشه. با این وجود برای اطمینان بیشتر زنای همسایه خیلی سریع علائم حیاتیشو چک کردن. برای همینم خیلی زود مطمئن شدن که ناهید از دنیا رفته. سریع گزارش این حادثه رو به پلیسا دادن و آدرس دقیق و در اختیارشون گذاشتن. مأموری که پشت خط بود از زنی که تماس گرفته بود خواست که به صحنه دست نزنن تا پلیسا خودشون رو برسونن و از این ماجرا سر در بیارن. همسایه‌ها که از این اتفاق شوکه شده بودن توی محل جمع شدن تا پلیسا از راه برسن. همه در مورد حادثه‌ای که رخ داده بود حرف می‌زدن و برای ناهید که چند روز بعد از شروع سال جدید این اتفاق تلخ براش رخ داده بود دلسوزی می‌کردن و براش ناراحت بودن. از طرف دیگه همسایه‌ها سعی می‌کردن شهاب که خیلی بیتابی می‌کرد و آروم کنن. خیلی طول نکشید که صدای آژیر ماشینای پلیس توی این محل پیچید. شهاب پلیسا رو راهنمایی کرد تا وارد خونه شدن. بلافاصله تحقیقات میدانی شروع شد و از همه خواستن که بیرون برن تا بتونن با تمرکز به کارشون رسیدگی کنن. چند تا از مامورا جلوی در ایستادن و شرایط تحت کنترل گرفتن تا هیچ کس بدون اجازه وارد نشه. توی نگاه اول اینجوری به نظر می اومد که زن خونه نردبون افتاده و به خاطر آسیبی که به سرش وارد شده جونش رو از دست داده. دستمال و بقیه وسایل تمیزکاری کنارش افتاده بودن. نردبونی هم که به نظر می اومد ازش افتاده باشه کنار پیکرش قرار گرفته. با این حال وقتی یکم جزئی تر صحنه رو بررسی کردن این سناریو براشون قابل قبول نبود. از طرفی هم نشونه‌هایی روش وجود داشت که به نظر می اومد هیچ ربطی به سقوط از ارتفاع ندارن. به همین دلیل با توجه به مشکوک بودن قضیه و صحنه‌ای که وجود داشت احتمال داده شد که یه جنایت اتفاق افتاده باشه و بعدش همه چی صحنه سازی شده باشه. به همین دلیل گزارش این حادثه به بازپرس جنایی داده شد تا خودشو برسون و خیلی تخصصی به این قضیه رسیدگی کنه. تا اومدن بازپرس مامورا و کارآگاه‌ها بیکار نموندن و کل خونه و صحنه جنایت رو به دقت بررسی کردن تا شاید سرنخی به دست بیارن و حقیقت رو بفهمن. همزمان کارشناسای پزشکی قانونی هم دست به کار شدن و مشغول بررسی پیکر شدن تا صحت فرضیه‌ای که وجود داشت مشخص بشه. از اونجایی که همسر ناهید اولین نفری بود که با پیکرش مواجه شده بود و از همسایه‌ها کمک خواسته بود، کارآگاه در مورد این اتفاق ازش پرسجو و تحقیق کردند تا ماجرا را از زبونش بشنون. شهاب در حالی که گریه می‌کرد و پریشون بود، در توضیح اتفاقی که افتاده بود به مامورا گفت: برای انجام یک کاری رفته بودم حوالی اتوبان همت. همسرم هم مشغول گردگیری و تمیز کردن خونه بود. وقتی برگشتم با پیکرش کنار نردبون مواجه شدم. اولش فکر کردم فشارش افتاده و از حال رفته. بلافاصله رفتم بالای سرش و چند بار صداش زدم اما جوابی نداد. خیلی زود وقتی دقت کردم متوجه شدم اصلا علائم حیاتی نداره. با اینکه میدونستم از دنیا رفته اما نمیخواستم قبول کنم و باورش برام سخت بود.
شوک بزرگی بهم وارد شده بود. به خاطر همینم رفتم بیرون و از همسایه‌ها کمک خواستم و التماسشون میکردم که به اورژانس زنگ بزنن تا شاید یکی بتونه کاری براش بکنه. نمیتونستم خیلی راحت از این مسئله بگذرم. در همین حین بود که بازپرس جنایی از راه رسید. کارت شناساییشو به مامورایی که جلوی در ایستاده بودن نشون داد و وارد خونه شد. شهاب که فهمید پلیسا به قضیه مشکوک شدن، متعجب شده بود و از مامورا میپرسید چی شده. مامورا بهش میگفتن باید بیشتر صبر کنه تا تحقیقات تکمیل بشه. بازپرس به محض دیدن صحنه با توجه به دانش و تجربه‌ای که در این زمینه داشت اعلام کرد که این اتفاق صحنه سازی و قتل عمد رخ داده. کارآگاهان نتیجه تحقیقاتی که انجام داده بودن و برای بازپرس توضیح دادن. هرچی تحقیقات جلوتر میرفت، کارآگاه بیشتر از قبل به این نتیجه میرسیدن که فوت ناهید به خاطر افتادن روی نردبون نبوده. خیلی سریع با تکمیل تحقیقات تیم پزشکی قانونی این موضوع به یقین تبدیل شد. کارشناسای پزشکی قانونی با انجام تست و آزمایشات مختلف اعلام کردند که علت حادثه فشار به سیستم تنفسیش بوده. نتیجه تحقیقات پزشکی هم توی پرونده به ثبت رسید و در اختیار کارآگاه قرار داده شد. پرونده وارد یه فاز جدید شد. حالا لازم بود که قاتل و شناسایی رو دستگیر کنن. از اونجایی که همسر ناهید مدعی بود که موقعی که این اتفاق برای همسرش افتاده بیرون بوده، کارآگاه تحقیقات لازم رو برای اینکه بفهمه کی وارد خونه شده انجام دادن. اما هیچ نشونه ای از ورود فرد غریبه به خونه وجود نداشت. آخه قفل در خونه سالم بود. همه اینا خبر از یه جنایت خانوادگی رو میداد. هرچی تحقیقات جلوتر میرفت، انگشت اتهام به طرف شهاب گرفته میشد. این مرد خیلی مضطرب بود و دلشوره داشت. همه این حرکات مشکوکش توجه بازپرس رو جلب کرد و فهمید که همه چیز زیر سر شهاب بود و همه حرفایی که در مورد فوت همسرش زده دروغ بود. در همین حین خانواده ناهید که از این حادثه باخبر شده بودن، وحشت زده خودشون رو رسوندن جلوی در و اصرار داشتن که وارد خونه بشن. صداشون توی کل محل پیچیده بود. شنیدن یهویی این خبر خیلی ناراحتشون کرده بود و رفتارشون دست خودشون نبود. از اونجایی که تحقیقات میدانی تمام شده بود، دیگه وقتش بود که به پزشکی قانونی منتقلش کنن. دستور این کار صادر شد. هنوزم همه همسایه‌ها و خانواده ناهید فکر می‌کردن به خاطر افتادن نردبونی بلا سرش اومد. تا اینکه بازپرس دستور داد همسر ناهید رو بازداشت کنن. چون تنها مظنون این پرونده شهاب بود و با توجه به نتیجه تحقیقات احتمال زیادی وجود داشت که عامل حادثه خودش بوده باشه. همه حاضرین با دیدن این صحنه متعجب شده بودن و فهمیدن که پلیسا به شهاب مشکوک شدن. پس این خبر خیلی زود بین همه همسایه‌ها پیچید و همه در این باره با همدیگه حرف زدن. اما باورشون نمیشد که این اتفاق کار شهاب بوده باشه، چون همه از این مرد به خوبی یاد میکردن. حتی خانواده ناهیدم باور نمیکردن که شهاب این کار رو انجام داده باشه. وقتی مرد جوان به اداره آگاهی منتقل شده روبروی بازپرس نشست، ازش خواسته شد که حقیقت رو به زبون بیاره و از کتمان و دروغ دست برداره. شهاب فهمیده بود که راز این اتفاق فاش شده و دیگه نمیتونه صحنه سازی کنه. با این وجود آخرین شانس خودش هم امتحان کرد و گفت من نمیدونم دارین در مورد چی حرف میزنید. حقیقت همونی بود که چند بار تعریفش کردم. من هیچ بلایی سر همسرم نیاوردم و این اتفاق به خاطر افتادن نردبون بوده. من الان باید برم دنبال کارهای مراسم همسرم، نه اینکه اینجا باشم و به سوالای تکراری شما جواب بدم. با حرفایی که این مرد جوان زد، بازپرس اسناد و مدارکی که ثابت میکرد همسرش به قتل رسیده و هیچ فرد غریبه‌ای هم وارد خونه نشده رو بهش نشون داد. شهاب با دیدن این مدارک به ناچار لب به اعتراف باز کرد و بعد از یه سکوت نسبتاً طولانی به قتل همسرش اعتراف کرد. این مرد در حالی که خیلی از این اتفاق ناراحت بود، در ادامه توضیحات بیشتری در این باره داد و گفت سالها قبل مادرم فوت کرد. پدرم هم بعد چند سال بیماری سال 95 از دنیا رفت. از اون به بعد من تنها شدم. کارم خرید و فروش ملک بود. برای اینکه بعد از فوت والدینم شرایط روحیم یکم بهتر بشه، توی کلاس‌های مشاوره گروهی روانشناسی شرکت می‌کردم و سعی می‌کردم از اون حالت بدی که داشتم بیرون بیام. 4 سال قبل بود که توی یکی از همین کلاس‌ها با ناهید آشنا شدم. از همدیگه خوشمون اومده. بعد از اینکه یکم با هم در ارتباط بودیم و شناخت بیشتری نسبت به هم پیدا کردیم، رفتم خواستگاریشو با رضایت خانواده‌اش با هم ازدواج کردیم. رابطه ما عاشقانه بود و همدیگه رو خیلی دوست داشتیم.
اوایل زندگیمون خیلی خوب بود و هیچ مشکلی هم نداشتیم. با این وجود بعدها یه سری اختلافات و دعواهای جزئی مثل همه زن و شوهرها پیش اومد. اما خیلی جدی نبود که باعث بشه زندگیمون از هم بپاشه یا تصمیم به جدایی بگیریم. هر مشکلی بود بین خودمون حلش میکردیم و همچنان همدیگر رو خیلی دوست داشتیم. متهم در ادامه اظهاراتش گفت چند روز اول تعطیلات عید و با خانواده همسرم رفتیم ویلایی که شمال دارم. روز 5 فروردین قرار بود همسرم به محل کارش توی بانک بره. واسه همینم برگشتیم خونمون تهران. خانواده‌اش هم همون روز حادثه حرکت کردن که برگردن. روز بعد از برگشتنمون ناهید رفت سر کار و من تنها موندم خونه. بعد از ظهر که برگشت خونه تصمیم گرفت کمدی که یه مقدار وسیله توش گذاشته بود و دوباره مرتب کنه. عصر شده بود که بخشی از وسایل بیرون آورده بود و حین نظافت به من گفت چرا جای کفشی که قرار بوده برای خونه بخرم و هنوز نخریدم و از این موضوع خیلی شاکی بود. بهش گفتم الان خسته است، بهتر این کارا رو بذاره برای بعد. اما ناراحت شد و گفت داری بحثو عوض میکنی. من خسته نیستم، دارم یه سوال دیگه ازت میپرسم. در واقع جوری حرف میزد که انگار از من طلبکار بود. با این واکنشی که ناهید نشون داد منم عصبانی شدم و بهش گفتم فراموش کردم، مشغله‌های زیاد باعث شده که همه چی زود از یادم بره. قبلا هم سر همین موضوع به هم گیر داده بود و اعصابمو به هم ریخته بود. سر همین مسئله دوباره با هم دعوامون شد و صدامون رو روی همدیگه بلند کردیم. میخواستم جلوشو بگیرم که سر صدا نکنه، ولی یهو به خودم اومدم و دیدم نقش زمین شد. به وحشت افتاده بودم. حتی 1% دوست نداشتم احتمالی که توی ذهنم حقیقت داشته باشه. مونده بودم که چیکار کنم. مات و مبهوت کنارش نشسته بودم. باورم نمیشد سر مسئله هیچ و پوچ و یه دعوای الکی این اتفاق افتاده باشه. خیلی خودم بابت این کار سرزنش کردم. بلافاصله بعد از این کار پشیمون شدم. از طرفی هم نمیخواستم هیچکس بفهمه کار من بوده. واسه همین تصمیم گرفتم جوری صحنه سازی کنم که انگار ناهید نردبون و موقع نظافت افتاده. وقتی شرایط رو جور کردم داد و فریاد کردم و از همسایه‌ها کمک خواستم. جوری وانمود میکردم که از این اتفاق بیخبر و ناراحتم. با این وجود همش توی ذهنم به این فکر میکردم که نکنه خانواده همسرم بفهمن و یکی از این قضیه بویی ببره، تا اینکه پلیسا اومدن و همه چی لو رفت. با اعترافات شهاب دستور داده شد که این مرد رو به زندان منتقل کن. پس این مرد جوان باید تا زمان تکمیل تحقیقات پشت میله های زندان میموند. بعدش این خبر به خانواده ناهید داده شد و در جریان قرار گرفتن که دخترشون چه بلایی سرش اومده. شنیدن این خبر همون قدری براشون هولناک بود و بهشون شوک وارد کرد که شنیدن خبر فوت ناهید شوکشون کرد. پس از دامادشون که تا قبل از این اتفاق خیلی دوستش داشتن و بهش احترام میذاشتن متنفر شدن و تصمیم گرفته بودن بابت کاری که کرده براش تقاضای قصاص مطرح کنن. قدم بعدی تکمیل پرونده این جنایت بازسازی صحنه اجرا بود. دستور این کار صادر شد و شهاب یه بار دیگه به خونه خودش، یعنی جایی که همسرش رو به قتل رسونده بود، منتقل شد. دوربینای قضایی روشن شد. مسئولای پرونده همه یه گوشه ایستاده بودن. شهاب شروع به توضیح دادن کرد و به صورت نمایشی نشون داد که روز حادثه چه اتفاقی افتاده و بعدش چی کار کرده. متهم در حالی این ماجرای تلخ و تعریف میکرد که اشکاش سرازیر شده بود و یادآوری این اتفاق براش خیلی تلخ بود. در هر صورت همه اظهاراتش به ثبت رسید و جزئیات بیشتری به پروندهش اضافه شد. در ادامه وقتی شهاب صحنه جرم رو بازسازی کرد دوباره به زندان منتقل شد. یه مدت بعد که یه سری تحقیقات نهایی انجام شد و پروندهش تکمیل شد براش کیفرخواست صادر شد تا به جرمش رسیدگی بشه. در ادامه پرونده این جنایت برای تعیین تکلیف و مشخص شدن مجازات متهم به شعبه دوم دادگاه کیفری 1 استان تهران ارسال شد. طبق روال برگزاری همه جلسات دادگاه، هیئت قضایی برای قضاوت در مورد سرنوشت متهم توی جایگاه خودشون نشستن و پرونده و نتیجه تحقیقات روی میزشون قرار گرفت. بعد شهاب در حالی که یه مأمور همراهش بود به سالن دادگاه آورده شد. شهاب سنگینی نگاه پدر مادر ناهید رو احساس میکرد. حتی خودش هم از کاری که کرده بود خجالت میکشید. به خاطر همین خیلی نمیتونست به چشمای خانواده همسرش نگاه کنه و سعی میکرد به بقیه نگاه کنه. اول جلسه دادگاه دادستان شروع به خوندن متن کیفرخواست کرد و توضیحاتی در مورد پرونده مطرح کرد که به گوش همه حاضرین رسید. با توجه به شرایط و محتویات پرونده، حق قضات تقاضا شد که برای متهم به خاطر ارتکاب به این جرم مجازات سنگینی در نظر گرفته بشه. بعدش والدین ناهید که به عنوان اولیای دم توی جلسه دادگاه حاضر شده بودند، برای مجازات دامادشون تقاضای قصاص مطرح کردند.
مادر ناهید که خیلی ناراحت و عصبانی بود در این باره گفت: من تا قبل از این اتفاق همیشه فکر میکردم دامادم آدم خوبی و خوشحال بودم از اینکه دخترم باشه ازدواج کرد. اصلا فکرشم نمیکردم انقدر بی احساس باشه که با دخترم این کارو بکنه. وقتی دستگیرش کردن ما باورمون نشد. میگفتیم پلیسا اشتباه کردن. لابد سوء تفاهم پیش اومده. وقتی پلیسا گفتن شهاب با زبون خودش اعتراف کرده، ازش متنفر شدم و همون لحظه تصمیم گرفتم که به صورت قانونی پیگیر مجازاتش بشم. ازش نمیگذرم و درخواست اشد مجازات رو براش دارم. ناهید خیلی شهاب و دوست داشت و همیشه از خوبیاش برای ما میگفت. روحش هم خبر نداشت همین مرد یه روزی چه بلایی سرش میاد. این اتفاق خیلی برای ما سخت بود و حال روحیمون به خاطر این داغی که دیدیم خیلی بده. بعد از اینکه اولیای دم تقاضای خودشون رو مطرح کردن، به متهم دستور داده شد در جایگاه قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. شهاب با حالی پریشون و ناراحت پشت میز ایستاد و در دفاع از خودش گفت: من عاشق همسرم بودم و به هیچ وجه قصد این کارو نداشتم. هیچ کس به اندازه من از این اتفاق ناراحت نیست. من و همسرم سر یه مسئله خیلی الکی با هم بحث کردیم و تهش اینجوری شد. مشکل اصلی ما سر خرید جاکفشی آینه دار بود. قبل از روز حادثه سر همین موضوع چند بار با هم بحث کرده بودیم. دوباره روز حادثه وقتی بحثش پیش کشیده شد، اعصاب هر دو تامون به هم ریخت. کمدی که خودمون داشتیم نو بود و هیچ مشکلی نداشت که بخوایم عوضش کنیم. همسرم بی خود گیر داده بود بهش و میگفت باید دکوراسیون رو تغییر بدیم. متهم در ادامه در حالی که سرش رو پایین انداخته بود در مورد کاری که مرتکب شده بود گفت: اون روز صدای همسرم از عصبانیت زیاد خیلی بالا رفت و من نمیخواستم همسایه‌ها صداشو بشنون و بفهمن که داریم دعوا میکنیم، چون اصلا مسئله خیلی جدی نبود که به خاطرش کار به اینجا بکشه. باورم نمیشه با همین اشتباه من از دنیا رفته باشه. برام خیلی سخت بود. بعد این اتفاق از خونه زدم بیرون و یه دوری توی اتوبان همت زدم. همش به اتفاقی که افتاده بود فکر میکردم و توی ذهن خودم مرورش میکردم و خودم رو سرزنش میکردم. خیلی زود عذاب وجدان اومد سراغم و برگشتم. نمیخواستم هیچکس بفهمه که کار من بوده. از یه طرف از آبروریزی هراس داشتم، از یه طرف هم مجازات شدم میترسیدم. به همین دلیل تصمیم به صحنه سازی گرفتم. بعد که یه دور همه چی رو چک کردم و مطمئن شدم که هیچ اشتباهی نکردم، از همسایه‌ها برای نجات همسرم کمک خواستم. در حالی که میدونستم همه چی تموم شد و هیچ کس نمیتونه هیچ کاری براش انجام بده. حین تحقیقات پلیسا که متوجه شدن به قضیه مشکوک شدن و فهمیدن که صحنه سازیه، به فکر فرار افتادم. اما فرار کردن بیفایده بود. میدونستم که خیلی سریع دستگیرم میکنن و دستشون بهم میرسه. با اینکه ترس و استرس همه وجودمو گرفته بود، سعی میکردم خودمو خونسرد نشون بدم و جوری رفتار کنم که بهم شک نکنن. اما بیفایده بود و آخرش همه چی لو رفت. متهم در آخر اظهاراتش گفت: از ترس اون داستان ساختگی رو سرهم کردم. از کاری که کردم واقعا پشیمونم. امیدوارم پدر و مادر همسرم منو ببخشن و از گناهم بگذرن. من اصلا نمیخواستم که اینجوری بشه و این اتفاق ناخواسته رخ داد. همش کابوس میبینم و عذاب وجدان خیلی بهم فشار میاره. امیدوارم که منو ببخشن و حلالم کنن. با اینکه این مرد جوان از والدین همسرش طلب بخشش میکرد و امیدوار بود از گناهش بگذرن، اما این حرفاش برای پدر مادر ناهید اهمیتی نداشت و به تصمیمی که گرفته بودن مطمئن بودن و همچنان تقاضای قصاص داشتن. بعد از اینکه وکلای متهم و اولیای دم همه حرفاشونو زدن، قضات برای تصمیم گیری وارد شور شدن. پرونده یه بار دیگه زیر ذره‌بین قرار گرفته شد و همه اطلاعاتی که به دست اومده بود و بررسی کردن. همه اطلاعات بر علیه شهاب بود و با توجه به تقاضای اولیای دم برای قصاصش، قضات این حکم رو براش صادر کرد. پس حالا این مرد باید به خاطر جنایتی که مرتکب شده بود آماده همه چیز میشد. با این وجود خانواده‌اش در تلاش بودن که رضایت اولیای دم رو جلب کنن و والدین ناهید رو راضی کنن که رضایت بدن. معلوم نبود این تلاششون به نتیجه میرسه یا نه، چون خانواده ناهید به تصمیمی که گرفته بودن مصمم بودن و به این راحتی نظرشون عوض نمیشد. این حکم به دیوان عالی کشور ارسال شده و با شواهدی که وجود داره احتمالاً به زودی تایید میشه. در حال حاضرم شهاب توی زندان و منتظر رأی نهایی توسط قضات دیوان عالی کشورم اعلام بشه. ممنون که تا آخر این پروندم همراه ما بود. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین، ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جدید ایرانی رو باهاتون به اشتراک میذاریم.
تا بررسی یه پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون باشین.